بله بینندگان عزیز، ما مهمان داریم. مهمان ما بانو فهیمه ناصری، آرایشگر و مکاپ آرتیست سینما می باشد که از هامبورگ روی خط تصویر با ما هستند و ما با مهمان برنامه و با اتفاق شما با هم صحبت می‌کنیم و سوالایی داریم. بله بانو ناصری، حداقل زمان یک آرایش معمولی که چقدر هست و همچنان حداقل زمان یک آرایشی که خیلی پروفشنال هست، خیلی مثلا یک عروس خانم هست؟ بله، برای یه آرایش روزانه معمولی خب نیم ساعت. برای آرایش عروس یا گریمای سنگین سینمایی 90 دقیقه حداقل. بسیار عالی. چون ما معمولا وقتی که در اینجا در خدمت هموطنان عزیز ما می رویم، رفتن آنها در آرایشگاه معمولا در اختیار یک تعداد فامیل و دوستا هست، اما برگشتن آنها فقط در دست چانس است. بانو ناصری، ما فقط ببینیم که اونها مثلا ما فقط در اونجا ما و همکاران میشینیم و میگیم بر اساس چانس ماهای قبل ما عروس خانم 4 ساعت بعد آمد. حالا امیدوارم که این چانس امروز ما رقم نباشه. شما هزاران درود بر شما که اینقدر فرز هستید و اینقدر با مهارت کارا رو انجام میدید که با 90 دقیقه یک نیم ساعت، حالا ما 2 ساعت که اصلا در نظر نمیگیریم. بنابراین حداقل زمان یک آرایش عروس ما در نظر میگیریم 90 دقیقه که لطفا 2 ساعت، درست است؟ بله بله. 92 ساعت. اوکی. گفته می شود که شما از یک فستیوال بزرگ آرایشگری و میکاپ آرتیست شاید بگوییم هم بود در کشور ترکیه یک جایزه خیلی بزرگ گرفتین. چگونه شد که اونجا شرکت کردین و این جایزه چی بود؟ بله، اونجا شبکه OMC بود که خیلی شناخته شده است تو کل دنیا. بعد اونجا همه آرایشگرای حرفه‌ای جمع شده بودن برای یه مسابقه، هم آموزش هم مسابقه، که اونجا آرایشگرایی بودن که خیلی حرفه‌ای و حتی تجربتون بیشتر از سن من بود حتی. بعد یا من اولش با خودم گفتم که شاید شانسی نداشته باشم چون اینا خیلی حرفه‌ای هستن، ولی باز خواستم خودم رو آماده کنم چون چند ماه دیگه یه فستیوال دیگه هست توی پاریس فرانسه که اونجا قرار شرکت کنم و میخواستم خودم رو به چالش بکشم، این که ببینم میتونم توی یه همچین مسابقه های شرکت کنم یا نه. که خودم رو به چالش کشیدم و برنده شدم و برای خودم اصلا خیلی خوشحال کننده بود و انتظارش رو اصلا نداشتم. آفرین آفرین، مبارکتون باشه، موفق باشید. زنده باشید. خیلی یک بانوی موفق و پرتلاش هستی. بینندگان عزیز، نقطه مهم را که بانو ناصری اشاره کردن، گفتن ما در مسابقه و در فستیوالی که در آنجا آرایشگری انجام دادن رفتیم، حتی تجربه کاریشان از سن بانو فهیمه هم بزرگتر بودن. شما واقعا یک چالش خیلی بزرگ انجام دادید بانو فهیمه، هیچ شکی وجود نداره. ممنونم. برای اینکه این جایزه رو گرفتم الان جزء برنده های همون شبکه بزرگ OMC شدم. به خیلی عالی، خیلی عالی. حالا امیدوارم که از فرانسه هم از این قدر بزرگتر جایزه رو بگیرید و مثلا یک دستاورد خیلی بزرگ داشته باشید و ما باز هم مزاحم شما میشویم و شما دستاوردهایتان رو با ما و بینندگان شریک بسازید. معمولا آرایش چه کسانی سخت‌تر و برعکس از چه کسانی راحت‌تر می باشد بانو ناصری؟ برای آرایش کردن کسایی که صورتشون خب عیب داره، جای چاقو یا سوختگی یا جوش، اینطور پوستا خب البته سخت‌تر، زمان بره، ولی یا صورتی که کلاً عیب داشته باشه یا یه چیزی اضافه یا کم داشته باشه خب سخت‌تره. ریش و سبیل و اینجور چیزا آیا این مانع آرایش میشه؟ برای شما مشکل ایجاد میکنه از زمان آرایش؟
چی؟ کسایی که ریش دارن، حالا میخوای مثلا این نحوه مثلا این آرایش بکنه یا ریش؟ سبیل دارن مردانه؟ خب نه، برای ما مثلا خیلی وقتا هست من توی فیلم ها داشتم بازیگرایی هستن که ریش دارن و اون ریش رو به خاطر همون فیلم گذاشتن، یعنی ریش طبیعی خودشونه و ما نه، برای ما مشکلی پیش نمیاد چون ما آموزش دیدیم برای اینکه خودمون رو آماده کنیم برای هر صورتی که خود کارگردان از ما میخواد اون رو تحویل بدیم و نه مشکلی پیش نمیاد برای ما. خیلی عالی، خیلی عالی. گرانترین موادی که برای یک آرایش به کار می رود چی هست؟ پودر است، کرم هست یا اینکه موادهای دیگری هم هست که به کار می رود؟ گرانترین ببینید گرانترین نمیتونیم بگیم چون هر کدومش قیمت خودش رو داره، ولی مهم اینه که کیفیت اون مواد چیه. اینکه ما مثلا مواد آرایشی داریم که گیاهیه، خب گرونه ولی پوشانندگی خوبی نداره، خوب کاور نمیکنه، ما اونو هیچ وقت انتخاب نمی کنیم. ما موادی رو انتخاب میکنیم که بتونه خوب پوشانندگی داشته باشه و کیفیت بهتری داشته باشه. یعنی قیمت مهم نیست، کیفیت مواد مهمه. آها، کیفیت، بله، قیمت مهم نیست، کیفیت مهم است. ولی فکر میکنم اگر موادی با کیفیت باشه شاید کار شما هم یک کمک راحت‌تر باشه یا کمک شما هم کارتون خوبتر در بیاد بدون شک. درسته؟ دقیقاً. و همینطور من یک صحبت کوچیک دیگه ای داشتم برای اینکه 2 روز پیش هم تقدیر شد از من به خاطر 2 تا فیلم که من اونجا میکاپ آرتیست بودم. برای فیلم استندآپ به کارگردانی آقای شهاب حبیبی و فیلم یک به کارگردانی آقای شتفان گردز. یا میخواستم اینم بگم یا اونجا هم قدردانی شد که من وقت نکردم عکساشو براتون بفرستم، ولی این کار خواهم کرد. ممنون و متشکرم. شما خیلی یک بانوی با استعداد و پردستاورد هستی. واقعا حضور شما در جامعه و در محیط بسیار قابل افتخار است برای ما. بانو فهیمه بسیار عالی. خواهش میکنم. بانو فهیمه یکی 2 تا سوالای کوتاه داریم، حالا شما راحت باشه اگر خواستین اونا جواب بدین، اگر نخواستید مثلا مشکلی نداره. اوکی؟ اوکی. آره. وطن از نظر شما معناش چی است؟ وطن از نظر من اون جاییه که بهش تعلق دارید. من ایران به دنیا اومدم ولی همیشه خب پدر مادر من ایران به دنیا نیومدن، افغانستان به دنیا اومدن و تو سن کودکی به ایران اومدن، ولی همیشه در مورد اینکه ما متعلق به یک جای دیگه هستیم صحبت می‌کردم. درست که من هیچ وقت افغانستان رو ندیدم، ولی همه اون چه وقتی که ایران بودم چه بعد از اینکه آلمان اومدم، همیشه اینی که تعلق به یک جایی دارم و با خودم داشتم و اون اسمش وطنه. خیلی متشکرم. من وطن دوستی میکنم. خیلی عالی، خیلی عالی. 2 تا سوال دیگر دارم، اجازه هست بپرسم؟ نه حتما. یکی سفر، تراول، سفر رو میخوام بشنوم. سفر از نظر بانو فهیمه چی هست؟ سفر از نظر من تجربه جدیده. خیلی عالی. که آدمای جدید رو ببینیم، فرهنگ‌های جدید رو ببینیم و اینکه به نظر من یک لازمه برای هر آدمی خیلی که بخواد دنیای پیرامون خودش رو بیشتر بشناسه. خیلی زیبا. غروب آفتاب. غروب آفتاب؟ بله.
آفتاب میتونه وقتی غروب آفتاب رو میشنویم اولین چیزی که تو ذهنمون میاد دلتنگیه، ولی دلتنگی که کنارش میتونه خیلی قشنگی داشته باشه. دلتنگی توأم با یک زیبایی، با یک ابهت خاص. بله دقیقا همین رو خواستم بگم، یک دلتنگی که توأم با زیباییه. خیلی عالی. بانو فهیمه، واقعا شما چند درصد احساس خوشبختی میکنید؟ من نمیتونم بگم چند درصد، ولی خیلی احساس خوشبختی میکنم. من همه آدما نمیتونن بگن که من خوشبخت بودم، ولی من خوشبخت الان خودم ساختم. آفرین، خیلی متشکرم. بینندگان عزیز، برنامه با شما که همه تا اینجا در خدمت شما و در حضور شما ما قرار داشتیم، برنامه با شما بود با مهمان گرامی بانو فهیمه ناصری، میک آپ آرتیست و آرایشگر متخصص از هامبورگ جرمنی. بانو ناصری، هر مطالب و حرفی که شما فکر میکنید ما سوال نکردیم، شما و با بینندگان عزیز میتونید شریک بسازید و بعد از اون ما از حضور شما مرخص میشیم. من یکی از افتخاراتم اینه که برای OMC مسابقه دادم و یک عکسی دارم که کنار پرچم ایران وایستادم، ولی میخواستم بگم به بیننده ها که من به عنوان یک افغان کنار پرچم ایران وایستادم. اینکه که میخواستم این پیام برسونم که درسته که خیلی خیلی آدم ها هستن که مثلا ایران به دنیا آمدن و هیچ وقت افغانستان رو ندیدن، اما همیشه افتخارات کوچیک و بزرگشون آخرش به اسم افغانستانه. بله، من اینو هم واضح بسازم. تصاویری که بانو فهیمه با اون عکس اشاره کردن برندوارز گفت ما در کنار پرچم ایران، ولی اصالتم ولی خودم از افغانستان هستم و با عنوان یک اتباع افغانستانی در کنار پرچم ایران. ما همیشه از زاویه صلح طلبی، از زاویه متانت و مهربانی با همسایه های خود، ما همیشه باور کنید که منفعت به دست ما میاریم و ما خوبی و پیشرفت میکنیم و جای اینکه تعصب و کینه و پروبلم و انواع و اقسام حرفای ناشایسته باشد. عالی، از نظر من کارتون عالی هست بانو فهیمه. شما چه در کنار پرچم ایران یک عکس بگیرید، چه در کنار پرچم آلمان یک عکس بگیرید، این کلا یک کاری شایسته و کاری معقول میکنید. زنده باشید. بله، خیلی متشکرم. تشکر که وقتتان را در اختیار ما گذاشتید. یک جهان متشکرم. ممنونم. منم متشکرم به خاطر مصاحبه. زنده باشید.